روز 3 اپریل 8 تاجیک زندانی را از محبس رقم 26 شهر ولگاگراد روسیه به جنگ اوکراین بردند. در این باره روز 9 اپریل نزدیکان آنها بر رادیو آزادی خبر داد. یک محبوس تاجیک از این مؤسسه این حالت را تصدیق کرد و گفت که زندانیان باقی مانده زیر فشار هستند تا به جنگ در اوکراین روند. با گفته این محبوس در این مؤسسه اصلاحی نزدیک 50 تاجیک دیگر نگهداری می شوند که تا ادای جزایشان از 1 تا 5 سال دیگر مانده است. همکارم کیومرث عطا این موضوع را پیگیری کرده است. کیومرث، نزدیکان زندانیان و خود زندانیان از چی نگران هستند؟ سلام بینندگان و سلام عبدالمومن. آنها واقعا نگران هستند که زندانیان تاجیک را یا به زاری یا به زوری به جنگ میبرند، هرچند خودی آنها نمیخواهند. به سفارت تاجیکستان هم در روسیه مراجعت کردند ولی پاسخ دریافت نکردند. پیش از برنامه ما هم به سفارت زنگ زدیم، کسی جواب نداد. نزدیکان زندانیان و یک زندانی که ما با آنها صحبت کردیم گفتند که جلب محبوسان از آغاز جنگ وجود داشت. در ابتدا این کار را گروهی زرخریدان واگنر میکردند ولی حالا این کار را به واسطه وزارت مدافع روسیه به عهده دارد. به قول همصحبتان ما با همین راه، یعنی رهایی از زندان و تقدیم شهروندی روسیه، سال گذشته 10 نفر را به جنگ بردند. آنها تاکید میکنند که در اول ماموران زندان با کارمندان وزارت دفاع مهاجران محبوس را با وعده‌های زیاد برای رفتن به جنگ در اوکراین ترغیب کردند ولی وقتی جوابی رد گرفتند به تهدید گذاشتند. زندانی که با ما صحبت میکرد گفت آنهایی که جوابی رد میدهند با بهانه‌های گوناگون به شیزا یا خود همان اتاق مجازات برده میشوند. آنها را از زنگ تلفنی، دیدار با نزدیکان و هم خوراک بهتر محروم میکنند. کیومرث، ضمناً امریکا تلاش دارد که به جنگ روسیه ضد اوکراین پایان دهد. روسیه هم گفته است که خواستار مذاکرات برای پایان دادن به جنگ است، ولی ادامه یافتن جلب زندانیان به جنگ چی معنا دارد؟ بله، پرزیدنت ایالات متحده دونالد ترامپ وعده داده است که واقعا به جنگ بیش از 3 ساله در اوکراین پایان می‌دهد. از این پیش هم روسیه و هم اوکراین در نخستین اقدام خود برای صلح وعده کردند که به کارخانه‌های تولید نفت و هم انشاءات برق‌رسانی همدیگر حمله نمی‌کنند. ولی ما هر روز می‌بینیم که جانب‌ها یکدیگر را برای رعایت نکردن وعده خود به آمریکا گناهکار می‌سازند. مقامات اوکراین میگویند که روسیه حمله‌های خود را به شهرهای این کشور در هفته‌های اخیر بیشتر کرده است و هیچ نیت جدی برای صلح کردن ندارد. آمریکا در نوبت خود میگوید که اگر روسیه صلح نکند نسبتش تحریم‌های سخت‌تر جاری خواهد کرد. از طرف دیگر ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه سفربری نو اعلام کرده است که طبق آن باید تا 160,000 نفر به خدمت حربی جلب کرده شوند. تشکر بینندگان ارجمند. همکارم کیومرث عطا درباره نگرانی محبوسان تاجیک که نمیخواهند اجباراً به جنگ اوکراین همراه شوند تفصیلات داد.